سلام دوستان، من دانیال هستم. خیلی خوش اومدین به کانال فوت دیگه است. اول از همه یه عذرخواهی بکنم به خاطر اینکه این یک هفته 10 روزی که ویدیو نذاشتم سرما خورده بودم و فکر کنم هنوز یه خورده صدام گرفته و از این بابت عذرخواهی میکنم. این ویدیو در حقیقت بررسی مرحله 1/8 چمپیونز لیگه که با هم بریم بررسیش بکنیم که ببینیم چه اتفاقاتی درش افتاده. اول از همه بازی رئال مادرید آربی لایپزیگ شروع میکنیم که رئال تونست تو خونه آربی لایپزیگ همون ردبول آرنا یکیش بازی رو ببره. منچستر سیتی که همون جوری که همه پیش بینی میکردن راحت صعود کنه تونست 3-1 تو خونه کوپنهاگن بازیشو ببره. بایر مونیخ بازیشو یکیش از لاتزیو باخت که اگه تو باشه تو همون برهه‌ای بود که خیلی رو بایر مونیخ فشار بود. بازی قبلش با فرایبورگ 2-2 کرده بود و توخیل خیلی تحت فشار بود که این بازی هم باخت و فشار روش همچنان موند. پاریس تونست 2-0 رئال سوسییداد رو ببره. آینتوون و دورتموند 1-1 کردن. اینتر 1-0 ما اتلتیکو مادرید رو برد. بارسا و ناپولی تو ورزشگاه دیگو آرماندو مارادونا به نتیجه 1-1 رضایت دادن. پورتو 1-0 آرسنال رو برد و این نتایج دور رفت لیگ قهرمانان بود، مرحله 1/8 نهایی که خیلی قابل پیش بینی بود. اتفاقاتی که اتفاقاتی که تو بازی رفت میافتاد. بریم نگاه به بازی برگشت بندازیم که بازی اولش بایر مونیخ لاتزیو تو آلیانز آرنا که اینجا فکر میکنم اگه یادتون باشه تو ویدیو قبل نگاه بکنین اینجا جایی بود که سران بایر مونیخ یه جورایی به توخل التیماتوم دادن که گفتن این بازی رو ببازی به احتمال زیاد همون وسط فصل اخراجش میکردن، چون در اصل آخر فصل میره توخل، ولی اگه این بازی رو میباخت فکر میکنم همونجا اخراج میشد که تونستن 3-0 بازیشون رو ببرن. پاریس مثل بازی رفت بازی برگشت هم 2-1 برد از رئال سوسییداد. آربی لایپزیگ با رئال تو برنابو 1-1 کردن که با توجه بازی رفت که رئال 1-0 برده بود رئال صعود کرد طبیعتاً. منچستر سیتی مثل بازی رفت باز هم با نتیجه 3-1 کوپنهاگن رو برد و بارسلونا که یه تیم خوب و جسور تو این مرحله از لیگ قهرمانان نشون دادن که بارسا میگم شاوی یه جورایی گفته میخوام استعفا بدم و اینا. بارسا به خودش اومده یه خورده یکم و خیلی از ستاره جوون داره استفاده میکنه، کاری که بارسا هر سال انجام میده و جاوی طبیعتا بیشتر از هر کسی به این کار علاقه داره و یه دفاع عجیب و غریب خوب که فقط 17 سال سنشه، یعنی کوبارسی و مقابل ناپولی عملکرد فوق‌العاده‌ای داشت که بهترین بازیکن زمینم شد که ارزش بند فسخش از فصل بعد برای بارسا به 1 میلیارد یورو خواهد رسید. الان در حال حاضر در دسترسه، بند فسخش فکر نمی‌کنم خیلی زیاد باشه الان، ولی از فصل بعد بند فسخش به 1 میلیارد یورو میرسه. این دفاع جوون و آینده دار و در کل بارسا تونست 3-1 ناپولی رو ببره که خیلی هواداراشون رو امیدوار کردن که حالا خیلی هم میگن بارسا یه پای فینال هم میتونه باشه اگه قرعه آسون بیفته، یعنی الان با پاریس افتادن و احتمالا اگه مرحله بعد به اتلتیکو بخورن میتونن یه پای فینال باشن بارسایا. آرسنال 1-0 تو 90 دقیقه بازیش با پورتو تموم شد، رفت وقت اضافه هم به همون صورت ادامه یافت و بازی رفت به ضربات پنالتی که تو ضربات پنالتی آرسنال تونست 4-2 پورتو رو شکست بده. بازی بعدی دورتموند آینتوون بود که دورتموند 2 تا به آینتوون زد و بازی بعدی بازی خیلی قشنگ بود، خیلی بازی قشنگ بود، بازی اینتر اتلتیکو مادرید که در نهایت با توپی که لاوتارو مارتینز به آسمون فرستاد اتلتیکو مادرید تونست 3-2 تو ضربات پنالتی اینتر رو شکست بده. بریم یه نگاهی به بازی مرحله بعد یعنی 1/4 بندازیم با توجه به قرعه کشی که اتفاق افتاد که منچستر سیتی به رئال مادرید خورد. یه فکت جالب هم هست که رئال مادرید هیچ وقت حالا نتونسته تو اتحاد منچستر سیتی رو ببره که به نوع خودش فکت جالبیه. بایر مونیخ خورد به آرسنال که آرسنالیا خاطره خوشی ندارن از اون نتیجه 10-2 رفت و برگشت چمپیونز لیگ سالها قبل. و پاریس هم خورد به بارسلونا
که فکر کنم بارسلونا بتونه پاریس رو شکست بده، چون زیاد اون تیمی که هر سال البته تو چمپیونز لیگ واقعا پاریس ژرمن چی واسه نشون دادن نداشته، هر سالم هست شده تو همین مرحله 1/4. این فصل هم بعید میدونم بتونم بارسا رو شکست بدن. دورتموند خورد به اتلتیکو که اتلتیکو قرعه خیلی زیاد سختی نداره. این بازیه بود که تو 1/4 نهایی خواهیم دید، حالا ببینیم چه اتفاقاتی میفته. ولی پیش بینی خودم از این مرحله اینه که منچستر سیتی رئال حذف میکنه، آرسنال هم بایر مونیخ رو میبره. حالا شاید جالب باشه ولی اینطور فکر میکنم. بارسلونا پاریس رو میبره و اتلتیکو مادرید هم دورتموند رو میبره و فکر کنم مرحله بعد هم سیتی به آرسنال بخوره و بارسلونا هم به اتلتیکو مادرید بخوره، یه جوری دربی، یعنی اونور انگلیسی اینور اسپانیایی که تو فینال فکر میکنم سیتی بارسلونا ببینیم که یه خورده تخیلی، حالا شاید از دید شما پیش بینی کرده باشه ولی فکر کنم اینطور رقم بخوره. یه نگاهی به جدول گلزنا هم بندازیم که 4 نفر با 6 گل، یعنی هالند، گریزمان، هری کین و امباپه تو صدرن. بعد آلوارو موراتا با یولیان آلوارز و وندرسون با 5 گل در رده دوم قرار دارن. خیلی پیچیده شده واسه آقای گلی با توجه به اینکه هم هالند، هم گریزمان، هم هری کین، هم امباپه 4 تا بازیکنی که 6 گل زدن، هر 4 تا تیماشون تو مرحله 1/4 نهایی هستن. خب دوستان خیلی ممنونم که این پادکست رو تا اینجا گوش کردین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب و کامنت و اینا یادتون نره. دمتون گرم. تا پادکستی دیگر، فعلا.